به نام خدا با تقدیم سلام خدمت همه شما شاگردای عزیز، خسته نباشین. خوش آمدین به درس امروز درس جدید از مضمون ریاضی صنف 11 میخوانیم. این درس ما به ادامه روز گذشته در مبحث ترادف ها روی خود ترادف هست. ما امروز همراه با ترادف متزاید و متناقص آشنا میشیم و درس امروز ما شامل صفحه 119 و 120 کتاب ریاضی صنف 11 هست. کتاب هایتان رو باز کنین، کتابچه و قلم هم پیشتان حتما باشه و موضوعات درس را یادداشت بگیرین. امیدوار هستم درس گذشته رو تکرار کرده باشین. بحث خیلی ساده ای داشتیم. روز قبل ما کتاب جدید را شروع کردیم و گفتیم که ترادف عبارت از تابعی می باشه که ناحیه تعریف او اعداد طبیعی و ناحیه قیمتش اعداد حقیقی هست. نوشتن غیر منظم و نامرتب اعداد ترادف نیستن و گفتیم که وقتی به صورت منظم نوشته میکنیم A1 A2 A3 الی AN یک ترادف اعداد را برای ما ارائه میکنه. روی ترادف اعداد جفت صحبت کردیم، گفتیم 2n است. ترادف اعداد طاق را گفتیم 2n - 1 هست و به همین شکل گفتیم در این حالت n قیمت هایی را میگیره که 1 شروع میشه الی مثبت لایتنایی ما میتونیم قیمت بده. برای حمایت از ما چینل بیگم اکادمی را سابسکرایب کنید و سپس زنگوله را فشار دهید تا به تمام ویدیوهای درسی ما دسترسی داشته باشید و از آنها مستفید شوید. اگر یک ترادف حدود معین داشته باشه به نام ترادف معین یاد کردیم و اگر معین نباشه تعداد حدودش وقت به نام ترادف نامعین یاد میکنیم. امروز هم با بحثی آشنا میشیم مرتبط با ترادف به نام ترادف متزاید و ترادف متناقص. من نوشته میکنم براتون ترادف متزاید. ترادف متزاید شاگردای عزیز کمکی خودم عنوان درس بر ما نقل میته. میگم متزاید، ما میفهمیم که در حال زیاد شدن هست. بر شما تعریف ترادف متزاید را میگم، دقت داشته باشین. هرگاه شاگردای عزیز ترادفی که مقدار حدودش، براتون میگم ترادفی که مقدار حدود او به طور تدریجی زیاد شده بره. مقدار حدود به طور تدریجی ازدیاد پیدا کنه، ازدیاد یابد، به نام ترادف متزاید یاد میشه. پس ترادف متناقص چی هست؟ ترادف متناقص را هم بر شما تعریفش را میگم. ترادف متناقص دیگه از نام از این هم معلوم هست که متناقص یعنی کم شدن. برعکس پیشتر او ترادفی که مقدار حدودش به طور تدریجی کم شود. اگر به طور تدریجی مقدار حدود کم شود ما به نام ترادف متناقصی را یاد کردن میتونیم. پس ترادف یا میتونه متزاید باشه یا هم میتونه متناقص باشه. شاگردای عزیز من بر شما مثال نوشته میکنم، دقت داشته باشین. اگر من این قسم نوشته کنم یک ترادف 1/5 1/10 1/15 همه تو ادامه داشته باشه، شکل 1/5n داشته باشه، معکوس حالتی که مضرب های عدد 5 را نشان میده. این ترادف را من میگم کم شده میره. این ترادف عبارت از ترادفی هست که به نام ترادف متناقص ما ای را یاد میکنیم. پس ترادفی که این قسم کم شده بره ترادف متناقص هست. 1/5 1/10 1/15 طبعا که نشان میده که کم میشه، به نام ترادف متناقص ما ای را یاد میکنیم. شاگردای با ترادف متزاید شما از درس گذشته آشنا هستین. اگر من نوشته کنم 2 4 6 همه تو ادامه پیدا کنه 2n عبارت از ترادف متزاید هست. ترادف متزاید چی رو برای ما نشان میده؟ ترادف متزاید زیاد شدن رو نشان میده، در صورتی که ترادف متناقص کم شدن رو نشان میداد. من میگم که این دو نوعی از ترادف میباشه. حالا میام بر شما مثال های کتاب حل میکنم، دقت داشته باشین که این موضوع رو هم یاد بگیره. خب شاگردای عزیز به این مثال دقت داشته باشین. مثال داده شده برای ما میگن که اگر دو ترادف در نظر بگیریم AN و BN، AN مساوی به n مربع، BN ما مساوی به 3/n و ما گفته که شما دریافت کنین کدام اینا متزاید و کدامش متناقص هست. من به خاطر که گپ پیدا کنم باید اولی رو بفهمم که آیا حدود افزایش پیدا میکنه یعنی ازدیاد دو پیدا میشه یا کاهش پیدا میکنه کم میشه.
به خاطر از اینکه من گپ پیدا کنم باید به n قیمت بتم. قیمت های n را هم شما همتان میفهمین که 1 2 3 4 همتون میتونم قیمت داده برم و وقتی چند قیمت ما بر n بتم میتونم که ترادف تشکیل بتم و ببینم آیا حدود زیاد شده میره. اگر زیاد میشد میگم متزاید است، کم شده میره اگر کم میشد میگم متناقص هست. بسیار به سادگی میتونیم سوال حل کنیم. من میگم an ما مساوی به n مربع. اگر ما به جای n یک قیمت بتم a1 ما مساوی به n مربع یعنی 1 مربع. 1 مربع 1 هست. حد a2 را اگر بخوایم پیدا کنم به جای n 2 قیمت دادم 2 مربع. 2 که مربع شد میشه 4. a3 را پیدا میکنم. a3 ما میشه 3 مربع. 3 3 9. a4 را پیدا میکنم. a4 ما میشه 4 مربع. 4 4 16. اگر شما خواسته باشین میتونین بیشتر پیش ببرین، اما به نظر من کفایت میکنه به خاطر از اینکه با همین چند مثال هم من میتونم بفهمم که این متزاید است یا متناقص. چون در سوال برای ما نگفته که چند حد پیدا کنین، برای ما گفته که آیا متناقص هست یا متزاید. من روشن میکنم 1 4 9 16. در آخرش هم نقاط را میتونم. چرا؟ به خاطر که شما میفهمین که یه ادامه داره و اینجا ختم نمیشه. من میگم همین ترادف تشکیل شده. اگر بیم برش نام با نام همین ترادف 1 ترادفی هست که زیاد شده میره. 1 بود 4 میشه. همه شما میفهمین که 4 از 1 کده بزرگ است، باز 9 بزرگتر میشه، 16 بزرگ میشه. من نام این ترادف را ترادف متزاید میمانم. میایم بین کار میکنم. بین را این قسم میگیم که بین ما و جای این قیمت میتون باز هم مثل پیشتر b1 ما مساوی میشه با 3 بر 1. 3 بر 1 3 میشه. b2 قیمت میتون یعنی به جای n 2 قیمت دادم میشه 3 بر 2. b3 یعنی به جای n 3 میشه 3 بر 3 که مساوی میشه با 1. اختصار کردم. b4 ما مساوی میشه با 3 بر 4. خب شاگرد عزیز، من تانستم قیمت هایی را اینجا وضع کنم. حالا میام ترادف اینا رو تشکیل میتونم. به این شکل ترادف را نوشته میکنم. ترادف تشکیل شده ما 3 بر 2 1 3 بر 4 و همه تو ادامه. نام این ترادف هم میمانم ترادف دوم. شاگرد عزیز شما ببینید کم شده میره یا زیاد شده میره. اگر میگین که اشاری هست نمیفهمین. اگر میگین حالت کسری داره شما نمیفهمین که 3 بر 2 خردتر از 3 است یا نیست. یک ماشین حساب پیشتان بگیرین 3 را تقسیم 2 کنین. یا اگه خود تنبل عادت نتین اصلا از ماشین حساب استفاده نکنین، بگیرین در کتابچه‌تان در یک صفحه‌ای که از او چتل نویس استفاده میکنین 3 را تقسیم 2 کنین. 3 بر 2 از 3 کده خرد هست. بعد از او 1 است. 1 از 3 بر 2 کده خرد هست. 3 بر 4 از او کدام خرد هست. این نشان میده که کم شده میره. من میگم که به دلیل از اینکه تعداد حدود قسمی است که همین مقدارش کم شده میره، من به نام متناقصی را یاد میکنم. پس ترادف بین ما متناقص شد. ترادف an ما هم متزاید بود. به این طریق ما تانستیم پیدا کنیم که کدام ترادف متزاید و کدامش متناقص هست. شاگرد عزیز سوال دیگه داده شده. گفته ترادف 1 2 4 8 ادامه داره. در نظر بگیرین حد انومش را پیدا کنین. به خاطر پیدا کردن حد انوم من باید خوب مطالعه کنم، خوب ترادف بخوانم. وقتی من میخوانم میبینم که این 1 و 2 بود. بعد از 2 عدد فاصله هست. بعد از 4 عدد فاصله هست. طبعا که به ما ایره میرسانه که حالتی داره که توان بوده و ما اینی قسم نوشته کردم. میتونم که به خاطر تشکیل این ترادف من میتونم هر نامی رو انتخاب کنم به این ترادف. مثلا همین 1 2 4 8 من میگم یک ترادفی هست که به ما داده شده. حد انوم را چون از من خواسته من میگم ان هم پیدا میکنم. شاگرد عزیز به ان ما قیمت هایی میباشه. اگر من اینجا 1 2 بگیرم به توان n منفی 1 2 به توان n منفی 1 برای من حد انوم همین ترادف را میته. شاگرد عزیز من از چی میتونم میره بفهمم؟ میایم به جای n قیمت وضع میکنم. به جای n قیمت ها رو شما میفهمین. قیمت 1 قیمت 2 قیمت 3 و 4 و 5 و 6 و 7 ادامه داره. میتونم وضع کنم. من اگر بخوایم عد a1 پیدا کنم میگم به جای n 1 وضع میکنم. 2 خودش به جای n 1 1 منفی 1
یک منفی یک صفر میشه. 2 به توان صفر هر عدد به توان صفر میشه 1. این دیگه شما اصلا فای خیلی پایین میفهمین. هر عدد به توان صفر 1 میشه. من پیدا کردم یک ما 1 شد. میخوایم به جای این 2 وضع کنم. چرا 2 وضع میکنم؟ چون اینجا قیمت های n ما 1 2 3 4 به ترتیب هست. و اون خاطر حالا من 2 وضع میکنم. ای 2 ما مثلا میشه به 2 خودش به جای n قیمتش 2 2 منفی 1 2 منفی 1 میشه 1 2 به توان 1 هم میشه 2. من میخوایم A3 را پیدا کنم. A3 ما مثلا میشه به 2 خودش به جای n قیمت 3 منفی 1 مثلا میشه به 2 خودش 3 منفی 1 2 2 به توان 2 ما هم میشه 4. من تانستم 4 را به دست بیارم. یک حد دیگه هم پیش میرم که 4 هست. 4 ما مثلا میشه به 2 به توان 4 منفی 1 مثلا میشه به 2 به توان 4 منفی 1 3 2 2 4 4 2 8. شاگردای عزیز میایم نوشته میکنم که چی پیدا کردم. 1 2 4 8 و همه تو ادامه داره. شما ببینین همین ترادفی که من تشکیل دادم همون ترادف اولی هست. پس حدی که من n اگه در نظر بگیرم 2 به توان n منفی 1 باشه و ما بر n قیمت وضع کنم و ما همون ترادف را میته. به این طریق ما میتونیم این ترادف را هم به همین شکل قبول کنیم. خب شاگردای عزیز یکی دیگه از مثال های کتاب شما به این شکل هست. دقت داشته باشین. برای ما میگن که اگر ترادف ما باشه n مساوی به n مربع بر n مثبت 1 5 حد اول را دریابید. وقتی میگه 5 حد اول یعنی چی؟ یعنی A1 A2 A3 A4 A5. یعنی n ما باید همین قیمت ها را بگیره. قیمت 1 را بگیره 2 3 4 و 5 را بگیره. چون گفته 5 حد اول ما همین 5 عدد را برش قیمت میتون میایم وضع میکنم به جای n. اگر من 1 وضع کنم A1 ما مساوی میشه به n مربع را میگیرم 1 مربع. بر شما پیشتر گفتم که باید به جای n 1 وضع کنم. در مخرج هم n دارم 1 جمع 1 میگیرم. در نتیجه میتونیم گفته که 1 مربع ما میشه 1 1 جمع 1 ما هم میشه 2. A1 پیدا کردم 1 بر 2. میخوایم A2 را پیدا کنم. از رنگ های مختلف براتون استفاده میکنم که شما تفاوت هاش ببینین و از هم دیگه فرق کنین. از پیشتان اشتباه نشه گد نخوره. به جای n وقتی 2 وضع میکنم صورت میشه 2 مربع مخرج میشه و 2 جمع 1. من فقط به جای n قیمت وضع میکنم دیگه هیچ کار ندارم به همون شکل میگیرم. پس 2 مربع بر 2 جمع 1. حالا شاگرد عزیز من نوشته میکنم 2 مربع ما 2 2 4 در مخرج 2 جمع 1 3 4 بر 3. میایم A3 را پیدا میکنم. A3 چه قسم هست؟ A3 ما مساوی میشه به صورت میشه 3 مربع مخرج میشه به جای n3 مثبت 1 خود سوال اولی ما که داده شده خودش اصلا ما او را غرض نگرفتیم به مو شکل او را پیش بردیم. حالا نوشته میکنم 3 مربع 3 3 9 3 جمع 1 4 9 بر 4. خب حالا میایم شاگرد عزیز بر شما A4 را پیدا میکنم. چرا A4؟ به خاطر از اینکه برای من گفته 5 حد پیدا کن پس A4 هم لازم هست. A4 ما مساوی میشه به جای N4 وضع میکنم 4 مربع بر 4 جمع 1. 4 مربع ما 4 4 16 16 بر 4 جمع 1 ما میشه 5 16 بر 5. وقتی میخوایم A5 را پیدا کنم نوشته کردم میتونم A5 ما مساوی هست به جای n باز هم 5 وضع میکنم. بسیار ساده هست. مربعش هم خودش در مخرج هم 5 جمع 1 در نتیجه 5 5 ما میشه 25 5 جمع 1 ما هم میشه 6 25 بر 6. من میگم 5 حد پیدا کردم. 5 حد اول ترادف n مساوی به n مربع بر n مثبت 1 شد 1 بر 2 4 بر 3 9 بر 4 16 بر 5 25 بر 6. اینا عبارت از 5 حد هست که من بر شما ایده آخر نوشته کردم. دقت داشته باشین 5 حد ترادف را ما به این شکل پیدا کردم. بسیار به سادگی به n قیمت دادم و تانستم A1 A2 A3 A4 و A5 را پیدا کنم. امیدوار هستم این بحث را یاد گرفته باشین و مکمل ترادف شناخته باشین و همه موضوعات را خوب صحیح یاد گرفته باشین. این بود درس امروز ما. از همتان خواهشمند هستم حتما درس تکرار داشته باشین. روز قبل بر شما تمرین صفحه 120 کارخانگی داده بودم
بعضی از سوالاتش مرتبط بود به درس امروز. اگر اونا روز قبل حل نتونستین امروز حل میکنین و با خود روز بعدی میارین. تا درس جدید همه شما را به خداوند بزرگ میسپارم. خدا نگهدار. قبل از آغاز درس بعدی وقفه کوتاه میگیریم.